حالا شده وسط کار با رزین گیر بیفتی و ندونی چرا کار خراب شده؟ امروز میخوام جواب 15 تا از پرتکرارترین سوالهای رزین کارا رو بدم. سلام دوستای خوبم. امروز اینجام تا تمام این سوالا رو جواب بدم. پس اگه تازه کاری یا حتی چند سال با رزین کار میکنی، این ویدیو میتونه کلی نکته جدید برات داشته باشه. تا آخرش همراه هم باش تا ببینیم چطور میتونیم از رزین کاری هامون یه نتیجه بی‌نقص بگیریم. آماده ای؟ بریم سراغش. چرا رزینم کدر شده؟ کدر شدن رزین معمولاً به دلیل رطوبت یا استفاده از مواد اضافی مثل رنگ‌های نامناسبه. مطمئن شو که از رنگ‌ها و افزودنی‌های مخصوص رزین استفاده کنی و محیط کار خشک باشه. حواست باشه از کولر آبی توی محیط استفاده نشه. استفاده از کولر گازی یا اسپلیت هم رطوبت رو کاهش میده، هم دما رو کنترل میکنه. چرا رزینم زرد شده؟ رزین بی‌کیفیت بوده یا در معرض نور UV قرار گرفته. از رزین با کیفیت و مقاوم به UV استفاده کن و کارهای رزینی رو دور از نور مستقیم خورشید نگه دار. چرا رزینم به دستم چسبیده و پاک نمیشه؟ چرا بدون دستکش کار کردی؟ برای پاک کردن رزین میتونی از الکل، روغن‌ها، پدهای لاک پاک‌کن یا دستمال‌های پاک کننده لوازم آرایش استفاده کنی و بعد دستاتو بشور. چرا رزینم حباب میزنه؟ حباب‌ها معمولاً به دلیل مخلوط کردن سریع رزین و هاردنر یا دمای پایین محیط ایجاد میشن. برای جلوگیری رزین رو به آرومی هم بزن و از فندک یا ترش برای از بین بردن حباب ها استفاده کن. همچنین استفاده از رزین ها با ویسکوزیته پایین یا همون رقیق کمک میکنه. چرا رزینم خشک نمیشه یا چسبناک میمونه؟ خشک نشدن رزین معمولا به دلیل رعایت نکردن نسبت دقیق رزین و هاردنره. همچنین دمای محیط پایینتر از 20 درجه میتونه فرآیند خشک شدن رو کند کنه. بهترین دما برای کار با رزین چقدره؟ دمای ایدئال برای کار با رزین بین 25 تا 28 درجه سانتیگراده. دمای پایین باعث کند شدن و دمای بالا باعث سریعتر شدن واکنش شیمیایی میشه که ممکنه روی نتیجه نهایی تاثیر بذاره. چطور قالب‌های سیلیکونی رو تمیز و نگهداری کنم؟ بعضیا توصیه میکنن قالب‌ها رو بلافاصله بعد از استفاده با آب گرم و صابون یا الکل ایزوپروپیل تمیز کنی. اما این شکلی چربی سیلیکون خیلی سریعتر از دست میره و عمر قالبت کم میشه. به غیر از موارد ضروری این کارو نکن و فقط با استفاده از چسب نواری ذرات چسبیده به قالب رو جدا کن. برای نگهداری قالب ها اونا رو در جای خشک و به دور از نور خورشید قرار بده. اونم روی یه سطح صاف تا انعطاف و کیفیتشون حفظ بشه. آیا میشه روی رزین دوباره لایه ریزی کرد؟ بله، ولی بهتره لایه اول کاملا خشک بشه. معمولا 12 تا 24 ساعت. حتی میتونی سطح لایه قبلی رو کمی سنباده بزنی و اصلاحاتی انجام بدی. با ریختن لایه جدید خطوط ایجاد شده توسط سنباده محو میشه. چه رنگ‌هایی برای ترکیب با رزین مناسب ترن؟ یه ویدیو کامل در مورد رنگ‌ها برات گفتم با 3 دسته اصلی رنگ‌های خمیری، جوهری و پودری. فقط حواست باشه رنگ‌های بر پایه آب یا روغن مثل رنگ‌های اکریلیک یا رنگ روغن استفاده نکنی، چون آب و روغن دشمنای رزینن. ممکنه جایی ببینی که شخصی داره مثلا از رنگ اکریلیک استفاده میکنه. ممکنه در حجم‌های خیلی کم تاثیرگذار نباشه، اما هرچی حجم کار بزرگتر باشه و بیشتر از این رنگ‌ها استفاده بشه، روی خشک شدن، دوام و کیفیت کار نهایی تاثیر میذاره. چرا گل‌های خشک داخل رزین کپک زدن؟ گل یا اشیاء طبیعی باید خشک بشن تا رطوبت باعث خراب شدن رزین نشه. بهترین روش اینه که از سیلیکا ژل استفاده کنی. سیلیکا ژل با جذب رطوبت تغییر رنگ میده و با قرار گرفتن کنار منبع گرما دوباره رطوبت رو از دست میده. بسته به نوع گیاه و میزان رطوبتش زمان خشک شدنش متفاوته. ممکنه 5 تا 20 روز طول بکشه، اما از هر روش دیگه‌ای زمان کمتری نیازه. کامل شکل گل حفظ میشه و بعد حتی میتونی گل‌ها رو با رنگ اکریلیک رنگ کنی. یا از روش‌های قدیمی که احتمالاً انجامش دادی، خشک کردن گل لای کتاب، برای برگ‌ها یا گل‌های با طرح صاف مثل گل بنفشه استفاده کنی. حواست باشه جنس کتاب گلاسه نباشه که بتونه رطوبت رو جذب کنه. رزین ترک میخوره یا میشکنه.
چرا؟ ترک خوردن رزین معمولاً به دلیل ریختن لایه ضخیم یا سرد و گرم شدن سریع رزین رخ میده. سعی کن لایه ها رو نازک بریزی و اجازه بدی هر لایه به آرومی خشک بشه. چجوری سطح کار رزینی صاف و بدون موج باشه؟ در دمای مناسب کار کن و اجازه بده حباب‌ها با گرما از بین برن. رزین رو روی سطح کاملا تراز بریز و یک نواخت پخش کن. چرا رزین گاهی اوقات بو میده؟ بعضی رزین ها بو دارند، به خصوص انواع ارزون تر. از رزین با کیفیت استفاده کن و در محیط دارای تهویه مناسب کار کن. رزین بعد از مدتی حالت چسبناک پیدا کرده. چرا؟ چسبناک شدن رزین معمولاً به دلیل واکنش با رطوبت یا مواد شیمیاییه. میتونی روی سطح یه لایه نازک رزین جدید بریزی تا این مشکل حل بشه. چرا مواد تزئینی مثل اکریل ته‌نشین میشن؟ رزین زیادی رقیق بوده. از رزین غلیظ‌تر استفاده کن و مواد رو کمی قبل از صفر شدن رزین اضافه کن. خب حالا که جواب خیلی از سوالاتت در مورد رزین رو گرفتی، راستی اگه سوال دیگه‌ای داری که نگفتم تو کامنت ها بهم بگو که بهت جواب بدم. وقتش این نکات رو توی یه پروژه واقعی به کار ببریم. توی ویدیو بعدی قراره یه پروژه رزینی جذاب رو از اول تا آخر اجرا کنیم. اگه دوست داری ببینی چطور از نکات امروز توی عمل استفاده کنی و یه کار بی‌نقص خلق کنی، حتما ویدیو بعدو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.